یک جمله کوتاه در باب لیلة القدر عرض کنم. اهمیت این شب و ساعات اون شب را علاوه بر اینکه از جمله قرآنی لیلة القدر خیر من الف شهر می شود فهمید که یک شب برابر 1000 ماه از نظر ارزشیابی و تقویم الهی است. در همین دعای ماه رمضان که روزها می‌خوانیم برای ماه رمضان 4 خصوصیت ذکر می‌کند. یکی تفضیل و تعظیم روزهای این ماه است بر ماه‌های دیگر، روزها و شبها. یکی وجوب روزه در این ماه است، یکی نزول قرآن در این ماه است و یکی وجود لیلة القدر در این ماه است. یعنی لیلة القدر را عدل نزول قرآن در ارزش دادن به ماه رمضان در این دعای مأثور مشاهده می‌کنیم. بنابراین قدر لیلة القدر را باید دانست، ساعات اون را باید مغتنم شمرد و کاری کنیم که انشاءالله قلم تقدیر الهی در شبهای قدر برای ملت ایران، برای کشور عزیز ما و برای یکایک آحاد ملت ما تقدیری اونچنان که شایسته مردم مؤمن و عزیز ماست رقم بزند. اینجا مرکز مقاومت است.